سلام خدمت دوستای عزیزم. خب آقا امروز اومدم پیاده روی توی شهر رینه لاریجان. همونجوری که میبینین من الان شهر رینه لاریجان هستم و رینه هم یه شهر نزدیکی، یعنی جز استان آمله، ولی خب به تهران خیلی نزدیک میشه، توی ارتفاعات استان مازندران و نزدیک کوه دماوند هم هست. یه جای بسیار خوش آب و هوا، بسیار خوش آب و هوا، مخصوصا توی بهار و تابستون خیلی خنکه. منطقه ییلاقی حساب میشه و الان هم توی تابستونه، خیلی هوا خنک عالی، حتی یه موقعی شبا هم سرد میشه و جای خیلی باحالیه برای پیاده روی، دیدن زیبایی ها، دیدن این طبیعت بکر. واقعا جای بکر و قشنگیه و خیلی از کوهنوردها هم برای صعود به قله دماوند به این شهر رینه میان. و دیگه عرضم به حضورتون که هر روز تقریبا من میرفتم پیاده روی و چون واقعا هوای عالی داره، طبیعت قشنگی داره. حالا میریم جلوتر این مناظرم میبینیم، واقعا خیلی قشنگه. و بخوام یه اطلاعاتی هم راجع به این رینه بیشتر بهتون بدم، من رفتم توی ویکی‌پدیاش، نوشته که رینه یکی از شهرهای استان مازندران ایران است. این شهر در بخش لاریجان شهرستان آمل قرار دارد و مردم رینه از قومیت تبری هستند و به زبان مازندرانی رینه نزدیکترین شهر به قله دماوند است. خیلی جالبه این موضوع، نزدیکترین شهر، و خونده بودم که سومین شهر مرتفع ایران هم هست رینه. خیلی جالبه. و عرضم به حضورتون که و شهر رینه در دوران باستان ورنه نامیده میشد. دیگه عرضم به حضورتون که یه توضیح خلاصی ازش خوندم توی ویکی‌پدیا شهر رینه و خیلی جای واقعا زیبایی بود و تجربه خیلی قشنگی بود. دیگه میگم برای پیاده روی هم که عالی، مخصوصا لبه این جاده که میری، الان میری میبینی یه منظره فوق العاده زیبا، واقعا زیباست. به به به، خیلی قشنگ، واقعا زیباست، خدای شکر. خیلی بالاست، واقعا خیلی بالاست و صبح هم مه می اومد پایین، خیلی قشنگ میشد، نشون گرم. واقعا چه جای باحالیه، خدای شکرت. و شهرش هم دیگه خدمات همه چی داره دیگه، از سوپری و میفروشی و ارزم به حضورتون که هر چی که نیاز هست اونجا وجود داره. و این شهر مذهبی هم هستن. خب دیگه بریم تصاویر رو ببینیم و لذت ببریم. خدای شکرت.